درود شنوندگان گرامی، گفتارمان را از سلسله خوانش ادبی آغاز می‌نماییم. با توجه شما سلسله کتاب کسینافونت تحت عنوان کروشنامه در ترجمه، تحریر، سرسخن و توضیحات دکتر علم‌های فلسفه پروفسور رمضان نظریف در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل تقدیمتان می‌گردد. گفتار 89. سلسله مذکور با هدایت و دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به چاپ رسید. کروشنامه اثری است که تربیه سرلشکر و حاکم آرمانی مردم فارس را در دوره هخامنشی‌ها تصویر می‌کند. آن همچون رمانی تاریخی، ترجمه حالی و دستورنامه اداره کنی و راهبری تعبیر می شود. در آن در برابر هنرهای جنگی و لشکرکشی و صنعت جنگ و محاربه ها، همچنین دستورهای سیاسی و اخلاقی در آمیزش با قصه های مردمی، ترجمه حالی و تخیلات بدیعی تصویر می یابد که اکثر آنها در دایره طبقه برگزیده افینه صورت گرفته است. همچنین کروشنامه درباره خصلت و سیرت کوروش بزرگ معلومات می‌دهد. کسینافونت و کیراپیدیا کروشنامه او. من بعد شخصیت و کامیابی شخصی در نقشه های کسینافونت به مد اول می گذارد و تمام هدف های دیگری او را زیر پرده پنهان می کند. برای وی فرصتی سنجیدن قوه خیش در عملیه آزمودن تصورات دیرینه هضم شده درباره امکانیت های نامحدود انسان کامل فرا رسیده بود. این آزمایش را کسینافونت در دوام یک چند سال ثباتکارانه با راه‌های گوناگون به اجرا رسانده بود، ولی برایش یگان کامیابی نآورد. اولا محاربه کوروش با ناکامی پرره انجام یافت. در محاربه حل کننده در کنکسه در نزدیکی بابل کوروش کشته شد و با مرگ او تمامی نقشه های آغاز کردهش ماهیت خودشان را گم کردند. سپس عقب نشینی طولانی زرخریدان یونانی از آخر سال 401 تا آخر سال 400 آغاز یافت. کسینافونت که به حیث یکی از استراتژی های نو انتخاب گردیده بود، استراتژی های سابق را فارس ها خیانتکارانه اسیر گرفته به قتل رسانیده بودند، توانست که خود را همچون تشکیلاتچی و فرمانده با استعداد نشان دهد و در مرحله نهایی محاربه حربی در قدقد ساحل بحر سیاه قشون‌های حربی یونان را همچون سروری یگانه راهبری نماید. وی از موقع خود به حیث فرمانده عالی واقعی استفاده برده در آن لحظه ها 2 مراتب کوشش به خرج داد که شریکانش را برای نگاه داشتن آنها در پانته مایل سازد و شهر نو را اول هنگام بود و باش قشونها در کاتیار و بعداً در توقفگاه آنها در جای به اصطلاح خلیج کالپی تأسیس دهد. کسینافونت همچون اساسگزار شهر یا آیکیست برای صاحب شوی به مقام راهبری کننده در دولت نو امید بسته می توانست. آیکیست شخصی است که از جانب پاریس‌های یونان قدیم
همچون راهبری هر یک معرکه حربی نو با مقصد تأسیس مستملکه انتخاب کرده می شود. شرح مترجم تاجیکی کتاب. اما نیت او به ناراضگی یک روانه باقی مانده زرخریدان برای در پانتوس ماندن آنها دچار آمد. اگر آنها را محاربه حربی که درآمدی مالی کلان و حصه غنیمت جنگی را وعده می‌داد امیدوار کرده می‌توانست، اما ایشان برای مسکون شوی در این جایها به حیث مستملکه‌داران در آسیا هنوز آماده نبودند. با تمام شوی محاربه حربی در بازگشت، با نظر داشتی کردارهای دشمنانه حکومتداران اسپارتا که می‌خواستند با این راه نسبت به شاه فارس مناسبت نیک خود را نشان دهند، کسینوفانت با جنگاوران زنده مانده از بین گروه جنگاوران عبارت از 13,000 تا آن وقت تقریبا نصف آنها زنده مانده بودند، برای خدمت کرایه به شاه فراکیا سیف زمستان سال 400-399 عهد بست. طبق سازشنامه سیف باید به کسینوفانت در صورت از جانب اسپارتا تعقیب شدن او پناهگاه میداد و علاوه بر این یک قسم ملک‌های نزد ساحلی خود، شهرهای ویزنفا، گن و قلعه نیان را با حدود دهات همسایه آنها به او میداد. کسینوفانت به امکانیت به دست آوردن املاک خود، تکرار کردن آن چیزی که به اشرافان دیگری افینا، پسیسترات، میلتعد کلانی و الکیبیات حاکم آخرین میسر گردیدند اینقدر نزدیک نشده بود. اما این امکانیت او عملی نگردید. سیف که با کمک کسینوفانت و زرخریدان او بر قبیله های فراکیا قدرتش را برقرار کرد، به قدر کافی عاقلانه رفتار نمود و قلعه های خود را به یک شخص خارجی که قوه تأثیر بخشی نظامی داشت باید نمیداد. در این میان وضعیت سیاسی به کلی تغییر یافت. بین اسپارتا و فارس جنگ آغاز یافت و مبلغان سرلشکری اسپارتانی ها فیبران به فراکیا آمده سابق زرخریدان کروش را سال 399 به خدمت اسپارتانی ها قبول کردند. کسینوفانت در اناباسیس نقل می کند که شتور با خواهش آدمان نزدیکی او در اردوگاه درباره باقی ماندن او در وظیفه سرلشکر زرخریدان را به آسیای خرد برده منتظر آمدن فیبران به پرگامان شد. بعد او چگونه تدبیر اندیشیده است ما انیق نمیدانیم. احتمال فرمانده زرخریدان باقی مانده باشد، اما اکنون فقط در خدمت اسپارتا و تحت اطاعت اسپارتانی ها. پس از 3 سال در سال 396 شاه اسپارتا اگیسیلای به آسیای خرد برای راهبری به عملیات نظامی آمد. شخصیت این سیاستمدار شهرتخواه و عملیاتگرا به کسینوفانت تأثیرات کلان بخشید. دیر نگذشته وی به اگیسیلای نزدیکی پیدا کرد و این نزدیکی به دوستی استوار تبدیل یافت. کسینوفانت تا ابد یک مخلص شوقمندی اگیسیلای باقی مانده بود. دوستی با این شاه برای مستحکم شدن روحیه پیروی از اسپارتانی ها
در دایره اشرافان افینه خیلی زیاد مساعدت نمود. کسینفان در زیر اطاعت اگیسیلای قرار گرفته، احتمالاً یک چند مدتی دیگر فرماندهی زرخریدان را ادامه داده، سپس به اجرای وظیفه مشاوری با اعتمادی او می‌گذرد. وقتی که در سال 395 جنگ کارینف آغاز شد که در آن به مقابل اسپارتا ائتلاف فیو، افین، کارینف و ارگاس با دستگیری فارس سر برداشتند، کسینفانت به یگان دودیلگی اگیسیلای را دستگیری می نمود. وی با همراهی سرپرست و دوستش سال 394 به یونان برگشت و بعد در محاربه نزدیکی کرانیه اشتراک کرده همراه اسپارتانی ها به مقابل فیونی ها و همپیمان های آنها که در بینشان هموطنان او افین ها نیز بودند می جنگید. عملیات آشکارا با یراق در دست به مقابل وطن خود البته بی جزا مانده نمی توانست. به نظر می رسد که به این مناسبت در افینه قراری به تصویب رسید که طبق آن کسینفانت در بدرقه به حکم جزا محکوم گردید. سرچشمه ها این تصمیم را بدون نشان دادن تاریخ دقیق گزارش می دهند. در خدمت حربی در لشکر اسپارتانی ها کسینفانت احتمالاً تا آخر جنگ کارینف 387-386 باقی مانده است. برای این خدمت او از سرپرستانش مکافات گرفت. خانه و قطعه زمین در سکیلوند، یک شهرک خردی در ترافیلیا پلپونیس غربی که آن را اسپارتانی ها از ایلی ها به زوری گرفته بودند. و این قطعه و قطعه دیگری را علاوه کرد که با پول رفیقان زرخریدان سابقش برای اجرای وظیفه آنها در نزد آلیهه ارتمیده خریده بود. عموماً این یک ملک وسیع بود که در آن کسینفانت می توانست از تمام خوشنودی حیات دیهات که آن را تعریف و توصیف می کرد، خواجگی را با اصولهای عاقلانه اداره نماید، شکار کند و دوستانش را مهمانداری نموده لذت برد. اما آیا این حیات حاکم دیهاتی همان هدفی است که آن را اشرافزاده شهرت پرستی افینه آرزو داشت؟ با این سوال شبهه کردن جایز است. علاوه بر این حیات آسایشته دیهان نااستوار بود. با آغاز زد و خورد نوی شهروندی در یونان، جنگ اسپارتا با فیوه، ابرهای تهدید درباره سکیلوند غلیظتر می شدند. پس از شکستی سختی که اسپارتانی ها به آن در لیفتره و بیاتیه دچار گردیدند، دشمنان آنها در پلپونیس سر برداشتند. عیان است که محض در همان وقت سال 371 الیها دوباره سکیلوند را اشغال کردند. به حامی اسپارتانی ها کسینفانت مجبور شد که به شتاب رو به گریز نهد. در نهایت کار او در کارینف باششگاهی را برایش پیدا کرد. دیری نگذشته بی‌شبهه و مناسبت تحولات نوی سیاسی با هم نزدیک شدن افین و اسپارتا در وطن کسینفانت درباره عوف او قرار و تصویب رسید. اما با این همه کسینفانت به وطن خود برنگشت و تا روز مرگش که آن تقریباً ولی نه پیشتر از سال 355 بود
در کارینف زندگی میکرد. و همه آن که کسینوفانت در دوام سالهای فعالیت سیاسی خود به دست آورده است بها داده، باید اعتراف کرد که در مقایسه با هدفها و کوشش‌هایی که برای عملی گرداندن آنها صرف کرده است، نتیجه آنها خیلی ناچیز بود. در همین حال بعد از ترک این فعالیت نیز این انسان اعتباراً از خاتمه محاربه کارینف بیشتر از 30 سال دیگر عمری دراز به سر برد. طبیعت به او سلامتی قوی، قوه و کاردانی عطا کرده بود. او چگونه وقت خالی خود را صرف می کرد؟ چطور او ناکامی های خود را در عرصه سیاسی جبران کرده می توانست؟ در اینجا پاسخ روشن است: مشغول شوی و ایجاد ادبی. همینطور شمشیرش را به یک سو گذاشته قلم به دست گرفت تا هر چیزی را که از سرش گذشته بود و دوباره لایحه های دوست داشته خود را باری دیگر تحت اندیشه قرار دهد و تهیه نماید. برای آنها شرایط بهترین بگذار در روی ورقهای پاپیروس باشد هم فراهم آورد و نهایت آنها را در جهانی نوی خیالی ببیند. در حقیقت این دوره آخرین حیات کسینوفانت با فعالیت سرمحصولی ادبی گذشت. هرچند نباید کاملا استثناء کرد که اولین تجربه های ادبی کسینوفانت ثبت های صحبت های استادش سقراط، تحریرهای اولی یا قسمت های ابتدایی اثرهای الهیده مثلا تاریخ یونانی و دوره زمان حیات او در افینه و یا سالهای آواره‌گردی و خدمت حربی تعلق داشته می توانند، اما تولید قسم اساسی ایجادیات ادبی او بی شبهه و دوره حیات آرام و آسوده او در سکیلوند و کارینف وابسته است. درباره احتمالیت عمومی این تخمین حرفی نگفته، همه آن چیزی که ما می دانیم یا هر چیزی که با تحلیل موشکافانه زمان آفرینش آثار الهیده کسینوفانت معین می شود، نیز به همین دوره حیاتی او اشاره می کند. در برابر این خصوصیت عجایب ایجادیات کسینوفانت، منتظم افزودن سرمحصولی ایجادیات او در سن و سال خیلی معتبری نویسنده جالب توجه است. شما گفتار 89 را از سلسله خوانش ادبی از روی اثر کسینوفانت تحت عنوان کروشنامه در ترجمه، تحریر، سرسخن و توضیحات دکتر علم‌های فلسفه پروفسور رمضان نظریف در قرائت علیزاده عبدالرشید خوجمقول شنیدید. کارگردان شیرعلی نغزلی، صدا بردار کریم جان حمیدزاده.